سلام به روی ماه تک تکتون، خوش آمدین، روزتون بخیر. یک بار برای همیشه به قول معروف زیتون پرورده رو یادتون میدم که خودتون دیگه همتون استاد بشین در درست کردن زیتون پرورده، که نرین از بیرون بخرین. علتش هم براتون توضیح میدم. چون تو زیتون پرورده های بیرون، اول از اینکه گردوش بسیار کمه، دوم از اینکه به جای آب انار و رب انار بهش سس مایونز میزنن که موندگاریش زیاد، خودتونم تو بازار زیاد میبینید و مقدار سبزیش خیلی کمه. ولی تمام خوشمزگی زیتون پرورده اینه که سبزی چوچاقش که گیلانیا بهش میگن چوچاق، نگاه کنه، یه گیاه خودرو در واقع وحشی روی زمین در میاد، به این میگن چوچاق، ولی مازندرانی‌ها بهش میگن زلنگ، مثل یه کلمه انگلیسی میمونه. و تمام خوشمزگی زیتون پرورده به سیرشه و این چوچاق یا زلنگشه. دقت کنین. پس در نتیجه من مقدار زلنگم و یا مقدار چوچاقم بیشتره. 4 تا دسته گرفتم، 2 تا دسته سیر گرفتم که من کاملشو استفاده میکنم، 1 دسته گشنیز گرفتم و 2 دسته نعنا. این تقریبا این موادی رو که گرفتم برای 1 کیلو تا 1 کیلو و نیم زیتون پرورده کافیه. حالا اینا رو پاک میکنم، میشورم، یه مقدار خوردش میکنم، ولی باید میکس بشه. در نتیجه تو مولینکس میکس میکنم، بهتون نشون میدم که باید به چه حالتی در بیاد. ولی امیدوارم که راضی باشین و درست کنین و نظرتون رو به من بگین که خیلی خوشحال میشم. بعد تک تک موادشم بهتون اندازه میدم که از چه چیزایی استفاده کنین که این زیتون پروردهتون هم موندگاریش بیشتر بشه، هم خوشمزه تر بشه و از من به یادگار داشته باشین. سپاسگزارم. گردو رو مولینکسی میکنیم. نیازی نیست که مثل فسنجون له بشه، یعنی یه مقدارم حالت دوم داشته باشه، خوشمزه تره. همین کافیه. یه دور دیگه میزنم و تمام حاضر. اندازه ها شروع میکنیم بچه ها. اول از گردو شروع میکنیم. زیتونی که من دارم مقدار 600 گرم، یعنی از 1 کیلو کمتره. اون مقدار سبزی که بهتون نشون داده بودم برای تقریبا 1 کیلو 1 کیلو و نیم زیتون پرورده بود، ولی این 600 گرمه. من الان بهتون مقدارش هم میگم که چقدر گردو بریزیم. 3 تا قاشق غذاخوری پر، نگاه کنید. 1 2 و این هم 3 تا قاشق غذاخوری سبزی که بهتون گفتم، چوچاق، سیر، گشنیز و نعنا. چوچاق مثلا 4 تا دسته بود که گفتم برای 1 کیلو نیم سبزی، 2 تا سیر، 1 گشنیز و 2 تا نعنا. من اینم 3 تا قاشق غذاخوری پر سبزیشو میریزم، مولینکسی کردم، میکسش کردم و میریزم توی زیتون پرورده. اینم 3 تا. باز اگه دیدیم احساس کردیم که نیاز داره به سبزی، هم سبزیشو داریم هم گردوشو داریم، میتونیم اضافه کنیم. رب انارم هم 3 تا قاشق غذاخوریه. به خاطر این رب انار میزنم که شما مدت طولانی تری بتونید زیتون پروردهتون رو نگه داشته باشین. اگه همش از انار تازه استفاده کنین گازدار میشه، مگر اینکه خیلی سریع بخورینش. ولی اگه بخواد مدت طولانی مثلا 1 هفته 10 روز بمونه، نمیمونه، گازدار میشه، بعد دلتون رو میزنه از زیتون پرورده، خسته میشین، اذیت میشین. این مواد میمونه به آب انار. اینم تقریبا 3 تا قاشق غذاخوری. پس همه پیمونه های من، اندازه من 3 تا قاشق رب انار بود، 3 تا قاشق پر سبزی زیتون پرورده بود، 3 تا قاشق پر گردو بود. من این مواد رو با هم قاطی میکنم. باید یه مقدار گلپر بریزم توش. یه نصف نارنج دارم، چون نارنجم درشت بوده یه نصف ازش استفاده میکنم. آب نارنج تازه.
البته زیتونامو شستم، چون معمولا زیتون رو با نمک نگهداری میکنن که خب کپک نزنه دیگه. حالا مواد با هم قاطی میکنم، اگر احساس کردم نمک احتیاج داره یه مقدار بهش نمک میزنم. حالا با هم مخلوط میکنم. به نظر من گردو احتیاج داره، یعنی به جای 3 تا قاشق غذاخوری من میتونم 4 تا یا همش هم بریزم. تقریبا 4 تا نصفی شده برای 600 گرم زیتون. زیتون ها من بدون هسته میده. موادم تقریبا همش با هم دیگه مخلوط شده. حالا میچشم ببینم که چی کم و کسری داره. نمک میخواد. میذاریم یه نیم ساعتی بمونه، مواد بره کاملا تو خورده هم دیگه، بعد تو ظرف سروش میکنیم.